3 تا کلی. یک تا قیچی جیبی. چند تا تشله. به نظرت من یارو چطور خوردم؟ سه تا کلی. یک تا قیچی جیبی. چند تا تشله. به نظرت من یارو چطور خوردم؟ سه تا کلی. سه تا کلی. یک تا قیچی جیبی.
3 تا کلی. یک تا قیچی جیبی. چند تا تشله.